که جای معین نیست، خدا همه جا هست. یعنی مثل که مسجد میگن خونه خدا، حالا خونه خدا یعنی خدا ساکنه در مسجده، اینا بهش میگن نسبت تشرفی، یعنی کعبه خونه خداست. این شرافتش اینه که نسبت به خدا داده شده، نه اینکه راست خدا اونجاست. قاب قوسین آدم همینجوره، نسبت به اون محلی که مورد عنایت خاص خدای عز و جل، پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله تا نزدیک اونجا قدر 2 کمون رفتن. نه اینکه خدا اونجاست، خدا مکان نداره.